میگم با 50 میلیون تومان هیچ کار نمیشه کرد. الان که داریم صحبت میکنیم شاید این پول فقط هزینه یک گوشی میان رده باشه. خیلی‌ها به این پول نگاه میکنن و میگن که خب این که اصلا رقمی نیستش که ما بخوایم دربارش فکر کنیم و خب خیلی سریع هم میرن خرجش میکنن. اما دقیقاً همینجاست که سیستم مالی داره شما رو فریب میده تا شما فکر کنید که 50 میلیون پول خورد و راحت از دستش بدید. اما من میخوام بهتون بگم اگر این 50 میلیون رو درست استفاده کنیم میتونه اولین آجر امپراتوری مالیتون باشه. شاید باورتون نشه اما داشتن 50 میلیون از داشتن 5 میلیارد خیلی خیلی مهمتره. چون وقتی 5 میلیارد داری وقتی یه اشتباهی میکنی فقط از سودت کم میشه، اما وقتی سرمایت فقط 50 میلیونه یه اشتباه کوچیک تو رو به صفر میرسونه. امروز قراره 3 تا مسیر هوشمند رو بهتون بگم که با رعایت کردنش با همین سرمایه کم هم میتونید برنده باشید. سلام رفقا، به کانال رمز سرمایه خوش اومدید. من نویدم و سالهاست کمک میکنم آدم‌ها با سرمایه کم اشتباههای بزرگ نکنن. ببینید خیلی وقتها دوربر خودم بین دوستان و آشنایان خودم میبینم که یک کار غم انگیزی رو انجام میدن. طرف ماها زحمت کشیده، به خودش سختی داده تا تونسته 50 تومن یا 100 تومن بعد از چند ماه جمع کنه، اما چون نمیدونه باهاش باید چی کار کنه کلافه میشه. از اون طرف هم پول تو حسابش و هر روز میبینه که تورم ارزش پولش رو داره کمتر میکنه و آخرش چی میشه؟ از روی کلافگی میره یه چیزی میخره که اصلا بهش احتیاجی نداره، فقط برای اینکه از شر این تصمیم گیری راحت بشه. من این ویدیو رو ساختم چون حیفم میاد پولی که با عرق ریختن و زحمت به دست اومده به خاطر ندونستن دود بشه بره هوا. پس اگر شما هم توی همین محدوده 50 میلیون یا حتی کمتر سرمایه دارید تا انتهای ویدیو همراه من باشید. قبل از اینکه بگم چی بخرید باید بگم چی کار نکنید، چون توی بازی پول قانون اول این نیستش که شما برنده باشید. قانون اول اینه که شما پولتون رو از دست ندید. اشتباه اولی که نباید انجامش بدین اینه که توی تله ناامیدی یا دسپریشن نیفتید. خیلی وقتی سرمایه‌شون کمه دوچار یه خطای وحشتناک میشن. پیش خودشون میگن که خب حالا مثلا 50 تومن که پولی نیست، بذار ببرمش یه جایی یا یه شبه میشه 500 میلیون تومن، یا اینکه کلا از دست میره. حالا 50 تومن اونقدر چیز مهمی نیستش، از دستم رفت. و اینجاست که میافتید توی دام کانال سیگنال ارزهای دیجیتال و یا سایت های شرط بندی و یا پروژه های پانزی و کلاهبرداری که بهتون قول سودهای نجومی میدن. بذارید خیلی ساده بهتون بگم، پول کم تحمل ریسک زیاد رو نداره. شما وقتی که 50 میلیون پول داری مثل کسی که 50 میلیارد پول داره نمیتونی رفتار کنی. باید خیلی دفاعی تر و مراقب تر از اون باشی. یعنی چی؟ یعنی اول باید پولت رو حفظ کنی، بعد که خیالت راحت شد اون موقع رشدش بدی. اگر این 50 میلیون تومن رو شما ببرید توی قمار بازارهای پر ریسک، شما سرمایه گذار نیستید، شما دارین پولتون رو آتیش میزنین تا گرم بمونید. خب حالا بریم ببینیم که باید چی کار بکنیم، چه گزینه هایی داریم. فرض کنیم که شما آدمی هستی که نمیخوای ریسک کنی. هدف اصلیتون اینه که این 50 تومن سال دیگه قدرت خریدش حفظ شده باشه. اولین گزینه‌ای که به ذهن همه میرسه چیه؟ طلا. اما خرید طلا با 50 میلیون تومن قلق داره. اگر همینطوری برید توی بازار و طلاهای زینتی یا سکه‌های حبابدار رو بخرید، همون اول کار شما 20 تا 30% سرمایه‌ت از دست دادی. چرا؟ به خاطر مفهومی به اسم استحکاک مالی. اجرت ساخت، مالیات، سود فروشنده و حباب سکه استحکاک‌هایی هستن که پول شما رو میسابن و کمش میکنن. راهکارش چیه؟ برای مبالغی مثل 50 میلیون تومان بهترین گزینه صندوق‌های طلا در بورس هستش. حالا چرا صندوق طلا بهتر از سکه فیزیکیه؟ چون اولا امنیت داره، دیگه نگران دزد نیستی، دیگه استرس نگهداریش رو نداری. دوما بدون اجرته، شما کارمزدی که برای صندوق‌های طلا در بورس میدی بسیار ناچیزه. 3 نقشه‌بندی بالایی داره، شما هر زمان که اراده کنی پول تو حسابته. این شیوه دفاعیه. یعنی اگر شما می‌خواید پولتون رو حفظ کنید و سال دیگه همون قدرت خریدی که امسال دارید رو داشته باشید، میتونید از این شیوه استفاده کنید. اما سوال مهم اینه که آیا با خرید طلا میشه ثروتمند شد؟ صادقانه بگم نه. طلا فقط نمیذاره شما فقیرتر بشید، وگرنه سرمایه شما رو رشد آنچنانی بهش نمیده. اگر دنبال رشد مالی هستی باید این 50 تومن رو تبدیل کنی به جریان‌های درآمدی و اینجاست که باید بریم سراغ استراتژی‌های دوم و سوم، جایی که دیگه بازی عوض میشه. اگر شما وقت و انرژی دارید اما پولتون کمه، مثلا همون 50 میلیون تومان، بهترین استراتژی سرمایه‌گذاری‌های منفعل مثل بورس و طلا نیست. بهترین استراتژی آربیتراژ یا چرخش کالاست. آربیتراژ یعنی چی؟ یعنی یه چیزی رو بری از جایی که ارزونه خریداری کنی،
همون رو بیاری در جای دیگه که گرونتره بفروشی. 50 میلیون برای راه اندازی یه خط تولید خیلی کمه، اما برای یه خرید و فروش هوشمندانه بسیار عالیه. به عنوان مثال من دوستی داشتم که با همین حدود پول رفت سراغ لوازم جانبی موبایل، نرفت مغازه اجاره کنه، رفت از عمده فروشای بازار تهران گلس و قابهای خاصی که ترند شده بودن رو خرید، می آورد توی پیج اینستاگرامش یا توی سایت های واسط مثل دیجیکالا و دیوار میفروخت. یا مثلا میرفت یه قاب ساده رو با 100,000 تومان میخرید، می آورد روش یه طرحی میزد و بعد همون قاب رو 600,000 تومان میفروخت. نکته کلیدی این روش توی سرعت گردش پولته. زمانی که شما میری طلا میخری، پولت رو باید یه سال بذاری کنار تا مثلا 50% رشد کنه، اما توی این یک سال تورم هم همون حدودی که پول شما رشد کرده رشد میکنه. در چرخش کالا شما یه چیز حدود 30 تا 40 میلیون میری یه کالایی رو خریداری میکنی، 10 تا 20 میلیون هم هزینه تبلیغات میدی که تو اون جنسا رو سریع ردش کنی و یک ماه یا 2 ماه تمام اجناست رو میفروشی و یه چیز حدود 20% تا 30% توی 2 ماه به دست میاری. اگر فرض کنیم که شما 20% سود میکنی، 50 میلیونت میشه 60 میلیون. ماه بعد دوباره با اون 60 میلیون میری جنس میخری و تبلیغات میکنی، جنساتو میفروشی. اگر این چرخه رو تکرارش کنی، در پایان سال سود مرکب شما خیلی بیشتر از تورم و طلا میشه. اینجا شما سرمایه گذار نیستی، شما کاسبی. در بسیاری از موارد برای مبالغ پایین کاسب بودن بهتر از سرمایه گذار بودنه. اما استراتژی سوم، این استراتژی چیزیه که اکثر آدما نادیدش میگیرن چون ملموس نیست، اما حاضرم قسم بخورم که این تنها راهیه که شما 50 میلیون رو بتونید تبدیل کنی به 50 میلیارد. با 50 میلیون شما نمیتونید برید یک کارخونه بزنید، اما میتونید خودتون رو ارتقا بدید. ببینید تورم میتونه ارزش پولتون رو نصف کنه، دزد میتونه طلاهای شما رو بدزده، بورس ممکنه که سقوط کنه، اما هیچ کس، هیچ دولتی، هیچ بازاری نمیتونه از شما مهارتاتون رو بگیره. اگر شما این 50 میلیون رو بردارید و صرف یک آموزش پولساز کنید، مثلا آموزش مارکتینگ، تعمیرات موبایل، برنامه نویسی یا حتی یادگیری یه زبان تخصصی، شما دارید روی چیزی سرمایه گذاری میکنید که ROIش یا نرخ بازگشت سرمایه‌اش بی‌نهایته. فرض کنید شما 5 میلیون میدید یه دوره تخصصی مارکتینگ میبینید. این مهارت باعث میشه یا توی کار خودتون ارتقا پیدا کنید یا پروژه های جانبی بگیرید و مثلا ماهی 10 میلیون به درآمدتون اضافه بشه. یعنی شما با 5 میلیون هزینه سالیانه 120 میلیون درآمد اضافه برای خودت ساختی. کدوم بازار مالی میاد به شما سود 2400% بده؟ پس با 50 میلیون شما 3 تا راه جلو پاتونه و انتخابش بستگی به شخصیت شما داره. 1. شما میتونید مسیر امن رو انتخاب کنید. اگر وقت ندارید و فقط میخواید ارزش پولتون حفظ بشه، میتونید پولتون رو ببرید توی صندوق‌های طلا. 2. مسیر فعال. اگر شما حوصله و وقت خرید و فروش رو دارید، این گزینه از گزینه قبلی بسیار سود بیشتری به شما میده. و 3. مسیر رشد انفجاری، سرمایه گذاری کردن روی خودتون. اگر میخواین درآمدتون رو بالا ببرید و پله های ثروت رو یکی یکی بالا برید، بهترین کار اینه که روی خودتون سرمایه گذاری کنید. اینم یادتون نره که ثروتمند شدن یک شبه اتفاق نمیافته، اما فقیر شدن یک شبه اتفاق میفته. اگر شما 50 میلیون یا کمتر سرمایه داری، بهش به چشم یک بذر نگاه کنید که اگر درست بکاریدش میتونه براتون خیلی فایده ها داشته باشه. حالا روی این ویدیویی که روی صفحه میاد توضیح دادم که چطور یه ذهنیت فقیر و ثروتمند با هم متفاوته. اینم مکمل خوبیه برای بحث امروز. مراقب خودتون باشین تا ویدیو بعد. خدا نگهدار.